سلام، من مرضیه هستم. وای خیلی سلام بلند ببخشید. سلام به نوجان، خوش اومدید. من مرضیه هستم. اینجا ما قصد داریم در مورد چالش‌های پیش روی مهاجران در طول مسیر مهاجرت صحبت کنیم و از دیدگاه خودمون درس‌ها و تجربیاتی که به دست آوردیم رو به اشتراک بذاریم، با امید اینکه چراغ راهی باشه برای افرادی که مهاجرت کردن و اونا هم این چالش‌ها رو از سر بگذرونن. یه کوچولو حرف بزنم. سلام، چطورین؟ در نوجان در حقیقت بیانگر جان تازه‌ای هستش که مهاجرات در مسیر مهاجرت به دنبالش هستن. در نوجان ما قصد داریم نشون بدیم که برای تاثیرگذار بودن نیاز نیست که فرد خاصی باشی. آدم‌های معمولی هم هزار حرف گفته و درس نیاموخته دارن. من هستی هستم. حالا اگه قرار باشه برگردیم به تجربیات خودمون، اون دوره‌ای که من داشتم اپلای می‌کردم همزمان بود با اون دوره‌ای که داشتم معلم بودم. یعنی این خیلی به من کمک کرد، چون که معلم و دوره کرونا، چون که تایم کمتری و وقت میذاشتم واسه سر کارم و میتونستم بیشتر وقت بذارم واسه حالا مثلا زبان خوندن و اپلای کردن و اینا. ولی آدمایی هستن که فول تایم دارن کار میکنن. از اون طرف وقتی که کامل کار میکنی، مثلا از 8 صبح میری تا 5 بعد از ظهر، بعد از اون مثلا حالا دوست من هستش دارم باش صحبت میکنم، همین الانم مثلا داره اقدام میکنه، بعد انتظار داره که از 5 بعد از ظهر بیاد شروع کنه زبان بخونه. بعد هر بار میاد خسته و کوفته نمیتونه زبان بخونه، بعد دیگه ناامید میشه یواش یواش. اینم هستش که باید واقع بین باشی نسبت به شرایط خودت و واسه خودت یه برنامه خیلی واقع گرایانه داشته باشی و منظم و اونو ادامه بدی و ازش کوتاه نیای. حالا تو نمیتونی ایدئال مسیر نرمال زندگی تو بری و کار تمام وقت مهاجرت رو داشته باشی، بعد از یه چیزی بزنی. مثلا شاید باید چه بدم آخر هفته تو اختصاص بدی به اپلای کردن و وقتی که این کار نکنی نمیتونی کل پروسه رو به قول اینا بلیم بکنی یا سرزنش بکنی، نه نمیتونم. تو چقدر واسش هزینه کردی، تو چقدر حاضر شدی ریسک کنی. تجربه شخصی من 24 سالم بود مهاجرت کردم، بود تقریبا 1.5 سال بود فارغ التحصیل شده بودم و حالا تو 1.5 سال شاید بگم 2 سال حالا فارغ التحصیل شده بودم و همون بحث هزینه‌ای که بود برام این بود که اصلا میتونستم برم ارشد بخونم بلافاصله و خب نرفتم و گفتم که نه، اگه من بخوام ارشد بخونم دورتر میشم، میام فول تایم وقت میذارم مدرک زبانم میگیرم و خب فکر می‌کنم تصمیم گیری درستی بود. یا مثلا برای همسرم این بود که میتونست مستقیم برای شرط کاری براش پیش اومده بود، خیلی هم کار خیلی خوبی بود توی یک شهرک صنعتی خیلی خوب و گفت نه، منم میخوام هزینه کنم زبانم بگیرم. پس ما این هزینه رو دادیم و فکر کن تو این ریسکو کردی و حالا میگم ما به نسبت پروسه ویزامون سریع بود، پروسه ادمیشن دانشگاه، پذیرش دانشگاهمون حالا اونقدر سریع نبود، ولی در اثنای این پروسه چیزی که خیلی به ما فشار می آورد این بودش که آیا ریسک درستی بود و بعد میرفتیم سریع اون مزایا معایب رو می آوردیم نه درست بود. دقیقاً خیلی باید موافقم. حالا اگه من بخوام تجربه خودم رو بگم، اون چیزی که من کلا تو دیدی که داشتم، چون من تا بخوام بگم مثلا تا وسطای دوره لیسانسم اصلا قصد مهاجرتم نداشتم. حتی وقتی که لیسانسم تمام شده بود نمیدونستم میخوام چی کار بکنم و من خودم اینجوری بودم که همش میگفتم که یه فرصت رو از دست ندم. یعنی مثلا ممکنه 10 سال آینده پشیمون بشم از اینکه مهاجرت نکردم و همش دوست داشتم که دو تا چیز رو داشته باشم، یعنی هم ایران داشته باشم هم مهاجرت رو داشته باشم و به قول تو هی دنبال این بودم که این هزینه رو ندم و همین شد که باعث تأخیر شد توی مهاجرتم و فکر میکنم که واقعا این که میگی خیلی درسته، خیلی هم سخت تصمیم گیری در موردش. بر من طول کشید تا اینو تصمیم بگیرم. بعد از اینکه حالا لیسانسم تمام شد دقیقاً یه موقعیت کاری پیدا کردم، بعد گفتم که حالا برم سر کار ببینم چی میشه و اینا و همزمانم اپلای کردم واسه برای کنکور ارشد اقدام کردم و اینجوری بودم که حالا اگه خواستم برم ارشد اقدام کردم دیگه، بعد میرم دکترا میرم مثلا حالا از ایران، سر کارم هم اگه دوست داشتم خوبه مثلا بمونم و هی همش اینا رو با هم دیگه میبردم جلو. بعد رفتم سر کار، مثلا ارشدم قبول شدم، بعد همزمان با ارشدم سر کارم میرفتم. بعد اصلا محیط کارم هم باز عوض کردم، دوباره رفتم یه جای دیگه، ولی انقدر این فشار مثلا تحصیل و کار همزمان به هم
فشار آورد، یعنی انقدر زیاد بود برام که داشتم دیگه خسته میشدم از همه چی. گفتم من اصلا دیگه نمیخوام دکترا بخونم. ارشدم اینجوری بود، دکترا که دیگه اصلا هیچ. فقط یه کار خوبی که کردم بودش که موقعی که داشتم استادم انتخاب میکردم تو دوره ارشد، گفتم که استادی انتخاب کنم که مقاله بده باشه. یعنی مثلا یه استادی بود تو دانشگاه، گفتم بچه‌ها میگفتن که این همش داره تو ژورنالای خوب مثلا مقاله چاپ میکنه، اینو باهاش مثلا برداشتم که اخلاقش هم خیلی دوست نداشتم، ولی خلاصه که این خوب شد برام. بعد من چون داشتم همزمان کار میکردم، مثلا نمیرسیدم که بخوام کار کنم برای مقاله و این طور چیزا، یعنی شانس آوردم بیشتر. خب خیلی موقع آدما این شانس رو نمیارن، ولی آخرش استاد بهم گفت دیگه، اون چون خودش خیلی مقاله بده بود و خیلی دوست داشت که مقاله در بیاد از کار من، یه دانشجوی لیسانس رو گذاشت کنارم، گفتش که حالا تو فارسی بنویس، مثلا این کمکت میکنه ترجمه کنی و حالا مثلا مقالهش بکنی. و اون شد که مثلا چند تا مقاله چاپ کردم و کمکم کرد، وگرنه من چون رفته بودم تو فاز کار دیگه اصلا این قضیه رو بیخیال شده بودم. بعد که دوباره ادامه دادم، رفتم گفتم حالا فول تایم میرم سر کار. بعد از چند سال دیدم که نه، کار اصلا خبری نیست، نه پیشرفتی داره، نه مثلا حالا خیلی منو حساب میکنن تو محیط کار مهندسی. و این شدش که دیگه تصمیم گرفتم که حالا مهاجرت بکنم. واسه من این بودش که میگم از کار مهندسی در اومدم و رفتم معلم شدم و اصلا معلم شدن دوست نداشتم واقعیتش، ولی اینطوری بودم که خب ولی یه هدفی هست، مثلا تایم کمتری کار باز دوباره اینجوری بودم که اب نداره اگه معلمم موندم خوبه برای آیندم، مثلا بچه دار شدم، میدونی هی همش داشتم این پروسه تصمیم قطعی رو به تعویق مینداختم. و خب اون موقعی که دیگه واقعا تصمیم گرفتم که مهاجرت بکنم، دیگه اقدامو خیلی سریع انقلابی انجام دادم. ولی حالا خلاصه میخوام بگم که هم عقب انداختنش بده، هم مثلا ریسک نکردن بده، هم گاهی اوقات از اون طرف هم ریسک زیاد کردن، یهو مثلا همه چی رو ول کردن بده، چون که تو پروسه ویزا اذیت میشی. یعنی که چیز تعادلی آدم بخواد برقرار بکنه میتونه تا یه حدی. یه چیزی که من فکر کنم یادمون رفته بهش اشاره کنیم، بحث مشاور خوب داشتنه. من چیزی که خیلی بهم کمک کرد توی تعجیل یا تسریع پروسه مهاجرت هم مشاور خوب داشتن بود. و این الان حالا زمان ما خب خیلی کم بود، حالت الان رو نداشتیم که مثلا گروه های تلگرامی باشه یا مثلا فروم های فیسبوکی باشه، اینا نبود. خب ولی من یه شانسی داشتم که یکی از اقواممون مثلا چندین سال بود، مثلا 10-15 سالی بود اون موقع که مثلا مهاجرت کرده بود و خودش مثلا اینجا کرسی استادی داشت و آدمی بود که میشد روش حساب کرد و بعد چون میرفت و میومد، اون موقع استاد پروازی بود. یادمه که یه بار سر میز شام نشسته بودیم و حالا من و همسرم توی پروسه مهاجرت بودیم، بعد مامان بابای منم بودن و اینا، و من حالا اینا تجربه شخصی من به خاطر اینکه مستر نداشتم، 2 تا مقاله ژورنال‌های ایرانی داشتم که حالا خیلی هم حساب امتیاز نمیشد، من نتونسته بودم، یعنی اقدام کرده بودم واسه اسکالرشیپ به دانشگاه و اینا، ولی بورسیه نداشتم و خب هزینه‌ش هم سنگین بود و توی این مونده بودیم که ولی خب میتونستیم تقبلش بکنیم، حداقل 1 ترم 2 ترم، ولی مونده بودیم که آیا این ریسک حساب شده است یا نیست، که قشنگ یادمه. ولی خب من تمام وجودم مثلا شخصیتم اینجوری که من خیلی یکلم، یعنی میگم نه میریم و پسش برمیام و اکثرا نه میشه، حالا خدا رو شکر. ولی خب من 2 نفر بودم دیگه، همسرم شاید مثلا روحیه محافظه‌کارتری نسبت به من داشت. و یادمه که سر میز، قشنگ یادمه که سر میز شام بودیم و اومده و خیلی آدم خوشمشربه و برگشت گفتش که به مامانم نه بابا بذار بره اونجا، هیچ کس از گشنگی نمیمیره، اونجا مثلا آدم یه راهی پیدا میشه. و انقدر این دلگرم کننده بود. حالا ممکنه یه نفر مثلا بگه که این چه حرفیه، شاید شرایط سنی من بود، شاید اینکه هنوز من بندای زیادی تو ایران به پام نبود. من خیلی این بهم اشتیاق، یعنی این حرفه، این جمله مثلا یه جورایی خیلی به من دلگرمی میداد. و اینکه حالا این کسی که این حرفم میزد خب کسی بودش که موقعیت اجتماعی و موقعیت شغلی خوبی داشت. و اینو من حالا الان با جسارت میگم که واقعا من توی جامعه آماری که باهاش در ارتباط بودم واقعا کسی اینجا نگشنه مونده. حالا این حالت تبلیغ نیستا، ولی یک راهی پیدا میشه. حتی کیس من که کسی بودش که نه مثلا مستر داشت، یعنی ارشد داشت، نه اسکالرشیپ داشت، بعد از 6 ماه 9 ماه
با استقامت و با نشون دادن که من فرد پرتلاشم استادم رو قانع کردم که منو فول فاند کرد که اصلا همه مونده بودن که مثلا چجوری دانشجویی که مثلا حتی من مستر بای ریسرچ اول اومده بودم و بعد آپگریدش کردم ارتقا شدم به دکترا که اصلا مونده بودن. حالا مثلا من نه آدم خیلی فکر کنی مثلا نخبه علمی، نه خیلی آدم دانشجوی معمولی و اینا، ولی خب خیلی با پشتکار و نشون دادم که میتونم. و اگر تو بیا اینجا و نشون بدی که داری واقعا وقت میذاری و براتون کار ارزش داره، بهت اعتماد میکنن، کل کائنات دست به دست هم میدن و تو میرسی به اون. حالا باز خیلی بس اسپریچوال شد من نمیشد، ولی من واقعا اعتقاد دارم. پس مشاور خوب خیلی خوبه. و بعضیا من دیدم مثلا باز از اقوام آشناها که کلا با یک دید متعصبانه میرن این مشاوره رو انتخاب میکنن. ته دلشون اینه که مثلا خودشون انگار که تصمیم رو گرفتن که نرن و میرن مستقیم دنبال کسایی که دید منفی دارن نسبت به مثلا بودن رفتن خارج. مثلا یه فکر کنم راجبش کوتاه صحبت کرده بود این جلسه اپیزود قبلی که حواستون باشه اگرم اطلاعات میخواین جمع کنین که مشاور هم جزو همون دسته است، متعصبانه نباشه. به خاطر هم من سعی کردم آدم‌هایی رو حالا حداقل اون موقع ببینم که خیلی هم راضی نبودن، چون باید بدونی که اینجا گل و بلبل نیست، اینجا اتوپیا نیست، سختی‌های خودش هم داره. یه دید جامع و کاملی داشته باشی به هم خوبی‌ها و هم بدی‌ها. آره خیلی بود موافقم که مثلا قضیه مشاور و همون منتور که صحبت شده بود به نظرم خیلی مهمه که چجوری از کی مشورت بگیریم. من خودم اون دوره‌ای که داشتم حالا اپلای میکردم خیلی مرحله همون یه قدم جلوترم و همش سرچ میکردم توی یوتیوب و آدمایی که مهاجرت کرده بودن حالا توی اون کشور مد نظرم اون پروسه چک میکردم که چجوریه و اینا، ولی فردی نبودش که مثلا حضوری باش صحبت بکنم. فقط همون دوستایی بودن که مهاجرت کرده بودن و خب از اونها میپرسیدم که مثلا سیستم چجوریه و این دید واقع گرایانه به قضیه خیلی مهمه واقعا و اونو آدمایی که تجربه کردن بهمون میدن. حالا در مجموع این جلسه رو تموم کنیم. حالا ما جلسه بعدی بیشتر در مورد ریز تجربه خودمون میگیم. حالا این اواسط گفتیم تجربه خودمونو، ولی اگه قرار باشه که ریز بریز بگیم که حالا من چجوری پذیرش دانشگاه رو گرفتم، هر کدوم از این مراحل یکم با جزئیات بیشتری توضیح بدیم، اونو میذاریم توی اپیزود بعدی. و ممنونم از اینکه گوش دادید به ما و امیدوارم که نوجان رو حمایت بکنید با لایک و سابسکرایب و فالو و نمیدونم کامنت و پیامایی که میدید. حالا حتی اگر که نقدی دارید، ما خیلی پذیرای این قضیه هستیم و داره شکل میگیره دیگه این سیستم. ممنونم. خیلی ممنون که به ما گوش دادید. خداحافظ.